بله ما یک تفاوت‌های حقوقی هم اون وقت داریم. مثلا اسلام میگه که زن وظیفه نداره تأمین اقتصاد خانواده رو بکنه، یعنی زن رو نمیشه مجبور کرد به کار. باید زن رو پدرش تا وقتی تو خونه پدرش و وقتی ازدواج میکنه شوهرش باید زندگی او رو کاملا با احترام و شرافتمندانه باید تأمین کنن. هیچ مردی نمیتونه به همسرش بگه تو باید بری کار کنی و خرج زندگی خودت باید بری در بیاری. اسلام میگه که این وظیفه مرده. اما از اون طرف زن وظیفه اقتصادی نداره در اسلام، اما حقوق اقتصادی داره. یعنی زن میتونه وارد اقتصاد بشه، تجارت بکنه، مالکیت داشته باشه، مستقل از شوهرش، مستقل از پدرش، همه اینا رو میتونه داشته باشه. پس شباهت حد اکثر زن و مرد نزد خداوند از حیث ارزش کاملا مساویان. قرآن صریحا میگه ارزش انسانها به ایمان و تقواست، چه زن و چه مرد. ولیکن تفاوت‌های حقیقی از نظر جسمی و روحی و مثلا بعضی استعدادها در خانم‌ها بیشتر، بعضی استعدادها در آقایون بیشتر. خب اینا با هم تفاوت دارن. اون جایی که استعداد زنانه بیشتره، زن باید از اون استعدادش کمک کنه به خانواده، نباید علیه مرد استفاده کنه. یه جایی که مرد استعداد و یک توانش بیشتر از زن، مرد باید در خدمت زن قرار بگیره. در واقع تو فرهنگ اسلام، خانواده در اسلام، زن و مرد همدیگه رو کامل میکنن. زن و مرد رقیب همدیگه نیستن، دشمن هم نیستن، دوستن. این به او کمک میکنه و اون به این کمک میکنه. این رابطه است که اسلام خواسته و میگه ملاک ایمان و عمل صالح. زن و مردانه توی این قضیه دخالت داره، ولی تفاوت‌های وجود داره. بالاخره در یک جاهای زن قوی تره، در جاهای مرد قوی تره. یه چیزایی رو اصلا آقایون بهتر میفهمن، متوجه میشن. یه چیزایی هست که خانم‌ها دقیق‌تر متوجه میشن. من حتی شده گاهی مثلا رفتم خونه، دیدم خانم من یه تغییری توی دکوراسیون خونه ایجاد کرده، بعد از من میپرسه که اگه گفتی تو خونه چه تغییری مثلا اتفاق افتاده، من هر چی نگاه میکنم نمیفهمم، هی نگاه میکنم که خدایا چی شده. بعد میگم که مثلا این تابلو رو اینجا برای چی گذاشتی اینجا، میگه نه. میگم که اینو اینجوری کردی، میگه نه. بعد میبینم این چی کاری که کرده من اصلا متوجه نشدم و کاری که نکرده من دارم همینطوری میبافم از خودم. این نشون میده که اصلا نگاه مرد و زن به زندگی، به خونه، به خانواده تفاوتایی با هم داره. این تفاوت خوبه، بد نیست. اگه مرد و زن کاملا شبیه هم باشن، همه بخوان هی زن عین مرد عین زن، این غلطه. متاسفانه یکی از توهین هایی که به زن شده، من به شما بگم و در غرب شروع شد، داره در دنیا پخش منتشر میشه. بزرگترین توهین به زن اینه که وقتی میخوان ببینن ارزشش، آیا به زن احترام گذاشتی یا نه، میگن آیا ارزش هایی که مردا دارن به زنا میدی؟ یعنی ملاک، معیار و ملاک برای ارزیابی زن شده چی؟ شده مرد. یعنی میگن اون حقوق و اختیارات مردانه رو اگه به زنا بدی، پس شما به زنا احترام گذاشتی، اگه ندی احترام نگذاشتی. یعنی ارزش زن رو با مرد میسنجن. ما تو اسلام اینا رو نداریم. ارزش زن رو با خودش باید سنجید، ارزش مرد رو با خودش. چرا زن و مرد رو با هم مقایسه؟ قرآن میگه که نه مردها با خودشون میگن کاش من زن بودم، نه زنها بگن کاش من مرد بودم. زن بودن و مرد بودن هر دو مهمه. هیچ کس هم نباید به مرد بودن خودش افتخار کنه یا به زن بودن خودش افتخار کنه. ما در این موقعیت به دنیا آمدیم، نه شما، هیچ کدوم از ما و شما نه زن بودن خودمون رو انتخاب کردیم نه مرد بودن خودمون. کی خودش انتخاب کرده که زن باشه؟ کی خودش انتخاب کرده که مرد متولد بشه؟ ما اول به دنیا آمدیم، بعد فهمیدیم یکی فهمیده مرد، یکی فهمیده زنه. ما که انتخاب نکردیم زن بودن و مرد بودن رو. بنابراین هیچ کس نباید افتخار کنه که من زنم یا من مردم. ما مردیم، بعضیا مردن، بعضیا زنن، هر کدوم امکاناتی دارن، هممون پیش خداوند مساوییم. باید رابطه انسانی و اخلاقی با هم داشته باشیم. اینجا مرکز مقاومت است.